گفته شده 3 چیز خداوند پنهان کرده در 3 چیز که غنیمت بشمارید. رضایت خدا و خوشنودی الله در لابلای طاعات و بندگی ما پنهان است، یعنی ما نمیدونیم در کدوم طاعت رضایت بیشتره. ممکنه همون عملی که چیزی به حساب نمیارید، کوچکش میشمارید، چنان درش رضایت خداست که فکرش نمی کنید. پیغمبر فرمودن علیه السلام لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق. از خوبی ها، از معروف و نیکی چیزی رو کوچک مپندار، حتی اگر شده در حین دیدار و ملاقات با برادر مسلمونت با چهره خندان و بشاش، ممکنه همین لبخند تو، همین چهره باز و خندان تو چنان سرور و شادی و در دل یه مؤمن بندازه که فکرش نمی کنید. بلخص وقتی تو جایگاهی دارید، مقام دارید، پول دارید، ثروتمندید، اهل منصبید، یه انسان مظلوم، فقیر، بی‌نام و نشان تو جامعه از کنارش میگذرید، اگر بهش سلام بکنید، یه لبخندی بزنید، میدونید با خودش چه میگه؟ میگه بهاد حدرم و دانست. فکر نمی کنید که این بنده خدا چقدر خوشحال می شود، چقدر لذت می برد از سلام تو، از روی خوش تو. خیلی وقتا ما بدون اینکه خودبین باشیم و از کنار مردم میگذاریم، سرمون رو پایین میندازیم، سلام میکنیم، یه سلام سرد، یه سلام نمی کنیم، اما نمیدونید که این سلام سرد، این سلام علیک نکردن چقدر تأثیر منفی میتونه تو دل این بنده خدا بذاره. و این بنده خدا ممکنه مظلومه، ممکنه فقیر، ممکنه مسکینه، پیش خدا قدر و منزلت داره.